کنم. بابا چرا گریه میکنی؟ گریه نکنم. چرا؟ هر شبی نکایی شده وقت نمایی کاش نمایی چی نمایی من کجا بیارم پر کنم. خاطر تعمید شده میگم رخت و کاش با ما بستونی. خدا کاش نمایی وقت نمایی کورتی نمایی چی نمایی خود نمیتن مدرد نمیتن. غریبی مامان چه کار کنی نداره دیشا باور کنی که من کسی جغ نکرد همه تخم شدم سهلی نکردم سر شما که بدید چای شکر خودم که حال میشالم هیچی نداشتیم که بخورم خود من یک پیاله چای سر بخورم بسم الله الرحمن. چه کار کنی بابا نمیشه برای خودشو با پیاله بچه دوزی کنی. ای تو میفهمی که همه فیصله شیم ای تو یک دو پیل حرام بخونه نمیارم. دوزی پیل حرومه حرامه دیگه یک رو دیگه هم هسته. چی رای؟ بیا بریم روسترتر بشین که همسایه خبر نشه که بیا بریم. کجا بریم؟ هم روسترتر میری میشینی. خب هم دوزیه دیگه شما میگم همسایه خبر نشه. خود تو بیا بریم تو چی کرده اگرای ما به دست تو میدم. خب تو یک کار کن. چی کار کنم؟ تو رای میکنم در سر ارباب سای. خب بفهمیدی؟ تک تک که بدر میشه بگم سرسای روزه خودکار میگفته بده بموده در سر می قوما همه انواعی که پول دارن. بفهمیدی؟ در سر تک تک میکنی سرسای روزه بگو که پیار میگفته بده بمون که بخکل ما ناتوانی کمیدم بیاموده که خودم خو یک جفت کشی دست رخت خوبستانی. بفهمیدی که میدم. خب نمیدم شما بچه و پیار شما پیار بچه مثلا انا شما کار کنیم شما قچاقی بابا ایت شاید ندم. خب چی خوب کن مگو با کارگیری هم برابر میای 7 8 نفر خوریم ما. همین که میتونی بگی دیگه زبون داری دیگه. زبون دارم بخیر. اول دست رو کی برو؟ از اون سر ارباب صاحب برو. سرسای روزه؟ اگه زکات هم داشت زکات هم بست اگه سرسای روزه داشت سرسای روزه بست. بخیر. خجالت بکش شما برین ایتا کنیم بابا کار کاری بکنی که میگم سیخ بسوزم کباب. تو چیکار کنم؟ شما بریم به در سرا کلونتر هم هست میگیم ارباب صاحب گیلک بچه من گفته که همون سرسای روزه خور بدیم به ما بده. ما برو. ایت بیتاره بابا. وای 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 وای. انال ما برو میگم ماما ارباب صاحب پیار من گفتم همون سرسای روزه خور بدیم مردم باور نمیکنن. تو بخی برو چی میبخی؟ تو برف ما بکو. خب امتحان میکنیم. بخی تو یک امتحان مجانی. شما بریم بگیم ارباب صاحب میگم پیش مسفیده بعده وقت میشته برم در سرانو یارم دل شما سیاه باشه. بخی دیگه خود تو شما بریم بابا شما بابا به حرف ما بکنیم میگه اشاران را بکس و لغتی نادانان را اشاره. شاعر گفته شما بریم بگیم بابا به شرطی به گریهشیم بابا به گریهشیم هر کس که بیری میشه بگیم اگر ارباب صاحب بیری شده میگیم ارباب صاحب اول شروع کنیم به گریه خود بندازیم میخانیو بگیم بچه مگیله گفته همون سرسایی روزه خود امسال بدیم بابا بچه مگیله گفت بریم اینه میگه که خود تو بگی بیتاره. نه بریم شما بابا بخیزیم اگه ندادم بابا شما ما میرن در سرا دیگه بخیر. خب پا یک کار بکنیم شما بریم به در سر ارباب صاحب میره به در سر قوما. برو بخیر. بریم بخیر در سر وکیل صاحب میرم وکیل محل. خب میگو بخیر دیگه بریم.
سلام مامان نوروز. سلام چطوری؟ خیال بخیر سلامت. ارباب صاحب کجایم؟ به شهر رفتم مامان نوروز. چه کار داشتین؟ یک وصیت داشتم. چی وصیت بفرمایید؟ چه کار شده مامان نوروز؟ مامان نوروز اتفاقی افتاده چی گپه؟ چه کار شده بگیم شما؟ چی بگم دیگه؟ دلبندم افتاده بگیم چی گپه کس ماسی اتفاقی افتاده برای او؟ چیزی گفته نمیتونم. ولی چی گپ شده؟ بیا اونو پیش ارباب صاحب کمی سرسای روزو خو امسال بدم از بخریبتر به این منطقه کسی نیه. حتی هم یک پیاله چای هم ندار که بخورم خودش چیزی پیش رو. مامان نوروز دیگه مامان نوروز خیره مایوس نشین. خدا مهربانه. این تا نمیشه که تمام این مردم همه پولدار باشن یا همه مردم غریب باشن. همین یک عده شخصایی که پولدارم باید به می غریبا کمک کنن دست اینا رو بگیرن. شما گریه نکنید من میرم به شما یک 4-5 من برنجی میارم. خدا تو با عالم غریبا رحم کن. مامان امروز همین 4-5 من برنج صدری امینا خدا واسطه که همینا رو ببرین. خیر بینی. زنده باشین. داخل نبینی. سلامت باشین. سلام مونده نباشید. چطوریم عباس جان خیراته؟ سلامتی جان جوره؟ شکر بفرمایید. چی گپایه؟ خیرتی؟ وکیل صاحب به خونه یا؟ وکیل صاحب. بله. نه خونه نیه به جای رفتم. همین براره خود شما نه؟ چه کار شده؟ بیا تا تا خاکای موتورا تیر میشه خدای نکرده یک دم مثلا موتور تیر میشه اینا موتوران که میفهمی اینا که گردن همه بند باشه فقط تیاره سواره. چه کار کنیم؟ خصوصا سکل سواره او بچه نادون ورده کوخ میزنه. ماما جی بیا برو بخونی خو اینجا شفاخانه افتاد بستر اینیه. بدو کار کنیم خوبی. به خونه باشه به گریه می. باوی تجیز. چی خوبه؟ بچه وکیل صاحب خونه؟ نه گفتم به جایم. پیار ما به شما سلام میگفتم. علیکم. گفتم برو به وکیل صاحب بگو کنه امسال به خیر خوشی همی سرسایه روزه خور بدم با ما. چی؟ سرسای روزه. به شما بدیم. بله. یک دقیقه اینجا بس تک برو سه کنم اگه مادر اگه سرسای روزه بده بود هیچ یک نه داد نیام بتونه. خیر. سه. خیر. همینجوری. خیر. همین دلی از کمر بکنه. گیلک جان نیه. بله. من رفتم خوب مادر خوب بگفتم ببخش دیگه. چرا؟ بگفتم برای گفتم این گیلک میونه میگه سرسای روزه خوب بدیم با من. اولی که گفتن به گیلک اینا کوی روانیه دومی که تو آدم جوانی چه کار نمیکنی؟ بابا گردن همه بند باشه پیار ما برفتم از در سلام ارباب صاحب 4-5 من برنج استوندم. ارباب صاحب بدادن دیگه مغز خیلی نفهمیدن. آخه شما که هستین شما تو آدم جوانی بالای شما روانیه. ببخش. زن قدیم بیتر میفهمن. بابا ما موشا خونه ما گوشنگی مال شیشتم لگتک بزی میکنه. ایشتنه که با ما روانیه به شما روایه. تو آدم جوانی کار نمیکنی. جوان کو جوانی همه جوانی بگیر از تو به دوری پیه. همین جوانی به دوری پی ارزش داره. گیره تو بشن جالا بدی. ای بابا ما سرسایه زن قدیم میگم بیتر میفهمن. مادر میگه با گیلک اینا تو روانیه. مستقیم بگفتی که نه که گیلک بچی ما نوروز گفته سرسایه روز خود با ما بدیم بگفتی؟ الان نشانی تونم بدادن که تو پیران رختا دو رنگ ببرینه. تمون سفید پیران وی تمون پیار ما بودک دیگه دیشب بازار گیاش پولیس تو روان نیه. وقت چایم نیه نگه ما روزه دیگه چای میکنیم. یک کار بکن
برو اصلا ناروا بست تو گله جان تو هم روزه داری من روزه دارم از این بیشتر اذیت نکن برو گفت که روانی نیه دیگه که غریب بود میره شما دیگه آدم جوونی چرا کار نمیکنی بابا ما نون خوردن خود نداریم همی همسایه همه خبر دارن که ما نون خوردن خود ندارم جوانی خود چکار کنم من به نیم کیلو پوست پیاز میمه برو خدافظ برو سنگه شما گداین های کلا نی ای چی داره من از صبح 2 ساعت الاف نمیکردی دیگه 10 ساعت دیگه برو خود چرا من اسیر کردی بلکه موزه تو بده برو خب چی میفهمی مادر گفت روانیه مادر تو چی میفهمه اگه مادر تو بفهمه تو بی عقل کمال کلون نمیکن خوبه درسته علم کن بله اجازه بیایم بیا گلک جان گلک جان سلام اشتنیم لالم کج جانجور ساعت شما خوبه خیلیته شکر خیلیته نماز و روزه شما قبول باشه همچنان از شما طاعت عبادات قبول باشه سلامت باشین زنده باشین چیگه پای کجا بودیم این طرفا معلوم نیه برد لقمه نونه برد سرسای روزه برد افطاری لالم کج جان برو پیار من به شما سلام میگفتم گفتم برو پیش لالم کج برو انا به جنا بگو سلام بگو بعد از سلام بگو که نه انا همی سرسایه روزه خوریم شو امسال بدیم با ما بدیم که گردن همه بند باشه ایت به یک چکه او خوردن ما زاریم نه برق به خونه خود داریم یک چند روز یک همسایه لین برقی بده دورم بکند بالاخره نون نداریم رخت لباس نداریم انا شما سعی کنیم تمون پیار خود به پا خود کردم ابی چی انا همین سرسایه روزی خود ما و شما همسایه میبینه که بدیم با ما چه کار میشه خیر بینی کار غریبی هم کنیه دیگه نه با خدا گلک جان ما که از این موضوعات آگاهی ندارم ما چون سرسایه روزه بدادم به کس مسی ندادم باشه من زنگ بزنم با خونه اگه به کس مسی ندادم میگم که بدم به شما بدم اشته مستقیم گمال یک زنگ زنیم شیشته خوب من زنگ به کی زنگ میزنیم با خونه برای مادر خود مادر خود بله خیر بنام مادر شما خداوند شما رو بگیم ما دعا میکنیم که مدام سال به دعا هستم و ما معلم کچ گو گسپند داشته باشه زنده باشه حال جمع هم بکردی سرسایه روزه چیزی نمیدم من میگم تو جوونی بری برو کار ما نمیدم برکن پناه خدا کار چیزی پیدا شه کار بله مادر سلام خوبه مادر بخیری میگم مادر همی سرسایه روزه رو بدادیم به غریبی کس مسیح خاطر همین گیلک بیچاره بیاماده میگه چی نداریم و هرچی بری بر میرین کار غریبی هم پیدا نمیشه گفتم اگر به کسی ندادیم ان ری کنم دم خونه ری کنم این بدیم برای گیلک بگیم خون کنه به زیر وایه همین جگه ششتیه همین جگه بیاماده همین جگه سرزمین بیدم بیاماده همین علف میدیره بیدم خوبه هنه میگم بیای دم خونه بیای خوبه 500 بدیم بری باشه بخیر باشه خدا میگم گیلک جان سرسایه روزه رو که مادر میگه بدادیم به دیگه کس باز اما گفتم 500 بده به تو برو یعنی برو مالی 500 میده ما بگفتم برو دم خونه ما شما که میگین سرسایه روزه بدادن دیگه خیره باشه 500 هم تو کمک میکنه دیگه چیکار کمکی کمکی برو دم خونه ما یک 500 میدم خوب بخیر باشی سلام هم بگو برای پیار خو بکی برای بابا خو اگه به یاد من بموند خوبه باش خداحافظ خوبه ساگی نبیری نشه سلام علیکم خاله جان اشته هستیم خاله جان شما جوره بچه ها خوبم مادر بچه ها پیار بچه ها خوبم من گله کنم مال علم کج به شما زنگ نزدم شکر فضل خدا دم غریبت دنیا یا بگذره گاهی میمورین گاهی زنده ای مگوشنگی ساک شما که یلا نیه درسته دیگه بیاره خداوند میزنه کار خیر بده
همین زنکا گردن همه بند باشه رحم و شفقت اینا بیشتره بیشتر ما نگاه میکنم خیر بینم خاله البا به ادرسکار رفتی خیر بینیم خاله اگه من شما رو ببینم هم مثل مادر من فرق نمیکنه خاله جان سلامت باشین مادر الان کش ای قلبی نیه خوبه خیر به کی سلام میگم پیار خوب خانواده سیه درسته دیگه خوبه در سرا شما نیم کالوایه بسته کنی یک دم سگ و سطول شما بیرمش مردم میگیره با ما روزه خونی نا به گردن شما میفته بابا چه کار کردین؟ من که از در سرا بسته یک بیجی برنجی بستم بیجی برنجی؟ بیجی برنجی ستری میفهمی من چی؟ همینطور میرفتم برفتم در سرا چی بگم من برفتم در سرا عباس اینا بفهمیدی بابا عباس اینا گفته که چه اینجور زخم شده؟ چی؟ به زمین خیلی البته نه برفتم که عجوم ویچ کنم یک بار دیدم لنگم بند شد به تنه و خر مرتکه لنگم بند شد به تنه و خر به زمین خوردم سر کنم برفتم در سر عباس اینا نه گفته که عباس اینا گفته که من چون مادر من گفتم پیار من گفتم که به تو روانیه به تو جوانی چه کار فلانه بالاخره جنگ کردیم امو زر خور زدیم بابا امو زر همدگرا خور زدیم امو زر زدیم که شلقه من جگ میکه بوجی پینجیری پیه عباس فرشی کرده منطقه تو بوس که به من بزن تا جایی که نو سرسای روزه خوب بدن جنگ کردیم او به من چیز گو انا برفتم میفهمیم برای همیتا میرفتم تا دم باخچی چیز دم باخچی علم کچ اینا من شفتل میداره انقدر که دیگه جخ کردم مادر اینا بیچاره خدا خیر بده زنکا بیشتر رم دست دل دارم او 500 بداد کجا میرین شما؟ من میرم درس رو پیار کجیر آه میرم که برکن چیزی چاره بستم بابا دیگه میشود بر اینجا دیگه میزنیم به بدن های؟ تو جمع باش دیگه صدریه؟ دیگه صدریه سیرشونی اکدو غله؟ سیرشونه سیرشون؟ به بابا میرم پناه خدا درس رو پیار کجیر بابا دعا کنه که سال با 12 ماه مبارک رمضان باشه سال با 12 ها کاش که باشه گردن و بعد من خوشحال میشم اگر میتونه ماه مبارک رمضان باشه هر که خوشحال بشه نه میفهمم همین به خاطر که کمک راست میگی من میرم بفهمیدی من دیگه جا نرم مونده شدم بابا میرم مثلا برو به سارا رو من میرم در سر پیار کجیر میرم بابا دخل گم نشه دیگه بابا نه دیگه دل جمع باشه شما خیلی باز ایوری بر میشه نمیشه دل جمع باشه منو سلام که کجی جانشته شکر پیارتون سرایم پیار می او سرایم کارتشتی همون سرسای رو ده اگر به پیار خوگم کس ماسی نده بده ماماده شما مایی ولی او خوبه باش میرو پیار خوبه برو ای خدا اگر من پریشون نبده بدی سند سال میادم سوال میکنم از شما وای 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 شکر تو ماما نردو بله هنی پیار می 11 دادم گفتم بدی به ماما نردو بفرمایید خیر بینی شما خیلی دا قیلادا خو نبینی زنده باش خیر بین خداحافظ خداحافظ شما خیر بینی ماما نروز که دعا کردیم مدام زن ندارم اولاد دار نیو دعا کنین که خدا به من زنی بده که اولاد دار شو خداوند به شما زنی هم بده زنده باشین خداحافظ